پناه میبریم به خداوند از شر ابلیس و سربازان جنی و انسی که تحت فرمان او هستند. به اسم الله قوی و وفی، به اسم الله که قوی ترین و وفادارترین است. خب در جلسات گذشته ما راجع به سیستم و نظام صحبت کردیم، سرفصل نظام شناسی رو باز کردیم و الان در وسط اون هستیم. قرار بر این بود که این جلسه در مورد فصل مشترک همه نظام ها و موارد مشترک در همه نظام ها مطالبش رو خدمتتون عرض کنم. اجزاء مشترک بین همه نظام ها یه راه میانبره. اگر به این مجهز بشید خیلی جلو میافتید و راه 100 ساله رو یک شبه طی میکنید. واقعیتش اینه شما اگر بخواید به نتایجی که این جلسه میخوام خدمتتون عرض کنم بخواید به این نتایج برسید 10 سال باید عمر و وقت بگذارید، همه انواع نظام‌های مختلف رو بشناسید و انرژی بسیار زیادی رو خرج بکنید. یعنی اول نظامات موجود رو بهش مشرف بشید و بعد قدر مشترک و نخ تسبیح و مواردی که بین همه اونها مشترک هست رو بتونید استخراج بکنید، به یک فرمول برسید، به یک مدل برسید، به یک شابلون برسید. من قصد دارم که برعکس حرکت کنم. قصد دارم این جلسه به شما اول این خط مشترک و نکات اصلی رو بگم و بعد ورود کنم به انواع نظامات و انواع مثالها در این زمینه. میبینید که خیلی کارتون رو راه میندازه و خیلی جلو میافتید. امیدوارم از پسش بر بیام. اگر به این فکر، به این فرمول مجهز شدید، به این ابزار مسلط شدید، تو نظاماتی که قرار است بسازید خیلی جلو میندازتتون و تنها راه این که بهش مسلط بشید اینه که از اون استفاده بکنید. توصیه‌ام اینه این موارد رو لیست کنید، جلوی چشمتون قرار بدید و در مورد هر نظامی که قصد آنالیز اون رو دارید این موارد رو تطبیقی پیدا بکنید، بکشید بیرون از توش. خب مستقیم میرم سر موارد. 1. موارد مشترک بین همه سیستم ها، اجزاء مشترک در همه سیستم ها. 1. همه سیستم ها یه چیزی دارن به اسم مخزن، بانکه، سیلو، انباره. بعدا مفصل توضیح میدم در مثال ها و در جای خودش. 2. همه نظام ها یک چیزی دارن به اسم خط انتقال، سیم، لوله. 3. همه نظام ها دارای مصرف کننده هستند. 4. همه نظام ها دارای یک چرخه هستند، از محلی که ورودی رو دریافت میکنند تا محلی که روش فرایندی رو اجرا میکنن و در نهایت یک خروجی تحویل میدن. این مسیر ورودی تا خروجی معمولا یک چرخه است که بسیار مهمه و در مثال براتون کاملا جا میفته. همه نظام ها دارای یک موتور محرک هستند، یک قدرتی که اونها رو به حرکت وامی دارد، اجزای استاتیک نیستند. و مورد ششم، همه نظام ها فرق نداره، مکانیکی، بیولوژیک، ارگانیک و در اندازه های مختلف هستند. حداقل 4 اندازه رو ما دسته بندی میکنیم: سوپر، ماکرو، میکرو، نانو. خب فعلا همین 6 تا رو نگه دارید، بقیه رو در جای خودش ورود میکنم. حالا باید تعداد زیادی مثال بزنیم که این 6 وجه رو از داخلش بکشیم بیرون، استخراج کنیم. هم اون مثال ها رو متوجه میشویم که اکثرا نظامات مختلف هستش و هم قدرت اجتهاد کردن، قدرت دریافتن، استخراج کردن این موارد رو میتونیم به دست بیاریم.
هر جاش احساس کردید کم گذاشتم باید بیشتر وقت بگذارید، بیشتر تأمل بکنید، زحمت خودتون، به اندازه کافی روش انرژی بگذارید. از سیستم الکتریکی شروع میکنم. 4 اندازه. با ساده ترین شروع میکنم. شما این مدار ساده را اگر متوجه بشوید، پیچیده ترین و حجیم ترین شبکه های انرژی و مدارات برق رو هم میتونید متوجه بشید. مدار پایه برق همین شکلی است که میبینید. از چه چیزایی تشکیل شده؟ 1. باتری. باتری چی بود؟ همون خازن، انباره. 2. از سیم تشکیل شده که جریان الکتریکی و الکترون ها از داخل این سیم منتقل می شوند. وارد فرمول ها و شرایط و اینا فعلا نمیشن. فقط شما اجزاء کلی این سیستم رو درک بکنید، کارکرد هر کدوم از این اجزا رو بفهمید و بعد ربط و ارتباط اونها رو به همدیگه برقرار کنید. بگذارید هر کدوم از اینها تو ذهنتون معادل پیدا بکنه، یک جایگاه پیدا بکنه. خب یک انتقال دهنده داریم که همون سیم هست، یک مصرف کننده داریم که حالا در این عکس یک لامپه، یه موتور محرک داریم که موتور محرک این مدار شیمیایی هستش، در داخل باتری جاساز شده. با اتصال پیدا کردن سر مثبت و سر منفی سیم به دو سر باتری فعال میشه و موجب این حرکت میشه و هر وقتی این انرژی شیمیایی از بین رفت، خود به خود لامپ خاموش میشه. و مورد آخر این که یک چرخه است. شما از سر مثبت باتری شروع کنید حرکت رو، سیم ها جریان الکتریکی رو منتقل میکنن به کلید و بعد به لامپ و بعد به سر منفی باتری. پس یک چرخه برقرار شد. فعلا همینقدر بدونید. خیلی با این مدار کار داریم. تو خیلی از مثالهای آینده از این مدار شروع میکنیم و یه آیت بزرگیه برای نظام سازی. خب سیستم لوله کشی آب یک ساختمان رو بررسی کنیم. اصل 1. همه نظام ها یک مخزن دارند. اصل 2. همه نظام ها مسیر انتقال دهنده دارند. اصل 3 که در این عکس لوله ها رو شامل میشه در سایز و اندازه های مختلف. اما کاری که میکنند این لوله ها چیه؟ که آب ورودی اون سیال داخل خودشون رو میگیرند و به خروجی تحویل میدن، به شیرها تحویل میدند. اصل 3. همه نظام ها یک مصرف کننده دارند. مصرف کننده ها در سیستم لوله کشی آب خانواده چیه؟ همون شیری که در نهایت شما باز و بسته میکنید و شستشوی خودتون رو صورت میدید. همه نظام ها یک موتور محرک دارند. شما حالا در این مثالی که میبینید یک موتور الکتریکی هست که به کل ساختمان در حال پمپاژ آب هستش. انرژی برق رو به انرژی حرکتی تبدیل میکنه و سیال داخل اون رو به حرکت میاندازد. در خونه هایی که موتور الکتریکی ندارند این وظیفه و تأمین این فشار بر عهده شرکت آب منطقه‌ای است. معمولاً یک برجی رو در مرکز شهر میسازند، یک به اسم منبع آب هم همیشه معروف هستش. یک ساختمان بزرگ بتونی یا فلزی آب رو از محل تهیه‌اش یا حالا تصفیه خونه هستش یا از چاه هستش با نیروی الکتروموتور به اون ارتفاع و پتانسیل بالا میرسونن و حالا از اونجا به بعد اون انرژی ذخیره شده در آب و در ارتفاع بالا وقتی که در لوله ها جاری میشه به صورت اتوماتیک این انرژی مصرف میشه و این حرکت و جریان در داخل سیال برقرار میشه. خب اصل چرخه. شما در اینجا میبینید که یک آبی از لوله شهر دریافت میشه و در نهایت یک آبی به لوله فاضلاب شهر پس داده میشه. حالا اگر قبل از این رو هم بررسی بکنیم میبینیم که در کل یک چرخه خیلی بزرگتری هم برقراره. اما در همین جا هم شما میبینید آبی که در کل سیستم تحویل گرفته از اون ور داره تحویلش میده. یک چرخه برقرار شده. خب مثال بعد خود سیستم فاضلاب. اینجا برعکس سیستم فاضلاب شما ورودی این سیستم خروجی سیستم قبلیه. یعنی آبی که مصرف شده، آب کثیف
به عنوان ورودی این سیستم از طریق لوله‌های فاضلاب، تک تک سرویس‌های بهداشتی، تک تک روشویی‌ها جمع‌آوری میشه، از طریق لوله‌های فاضلاب منتقل میشه به فاضلاب مرکزی شهر و اونجا روش پردازش صورت میگیره، به روز میشه، تصفیه میشه، تمیز میشه و در خروجی تصفیه خونه به اون محل‌هایی که باید داده میشه و مصرف میشه. معمولاً گیاهان غیر مثمر هستش، درختانی که در مرکز شهر قرار هستش آبیاری بشن از این آب استفاده میکنن و حالا کاربری‌های دیگه‌ای که دارن. فعلا کاری نداریم، در همین حد که شما بفهمید این یک سیکل و چرخه‌ای هستش کفایت میکنه. حالا همین چرخه آبی که ما مثالش رو زدیم و آب شهری مثالش رو زدیم، این رو اگر در سایز و اندازه‌های مختلف ببینیم، سیستم لوله کشی یک آپارتمان یک اندازه‌ای داره، سیستم لوله کشی یک منزل ویلایی یک سیستم خیلی ساده و کوچیکی داره، در سطح نانو اون رو ارزیابی میکنیم. یک آپارتمان در سطح میکرو اون رو اندازه گیری میکنیم. مثلا یک شرکت بزرگ، یک خیابون، یک محله رو، یک شهر رو در سطح ماکرو اندازه گیری میکنیم، مدیریت منابع آب منطقه‌ای اون محله و شهر. و در نهایت در کل کشور یک مدیریت کلانی باید برقرار بشه بین مراکز بزرگ انبارش آب و مصارف بزرگ انبارش آب. مدیریت این چرخه بزرگ در اون سطح بزرگ و سوپر مورد ارزیابی قرار میگیرد. پس ما اندازه رو همیشه آخر سر شما در نظر بگیرید و اصل کار رو که متوجه بشید دیگه فقط موضوع اندازه هاست. مثلا در خصوص همین آب شما در اندازه سوپر بخواید در نظر بگیرید، تمام آب انباشته شده پشت سدها، سد به عنوان مخزن و سیلو و انباره آب در نظر بگیرید و کانال های آب، آبرسانی، رودخونه ها به عنوان مسیر عبور و مسیر انتقال دهنده این سیال در نظر بگیرید. شرکت‌های تأمین آب شهری رو شما در نظر بگیرید به عنوان مصرف کننده های اون سیستم ابر و به همین نسبت سایر مشخصات. شما میتونید مثال CO2 رو بررسی بکنید. شما میتونید مخصوصا در خصوص خودرو تعداد زیادی مثال میتونید بزنید. سیستم سوخت‌رسانی خودرو، سیستم برق‌رسانی خودرو، سیستم ترمزها، سیستم سوخت‌رسانی در کل کشور، اصلا کل سیستم سوخت‌رسانی. خب خیلی مطلب گفتم، میترسم نکشید. علالحساب تا همینجا نگه دارید، یه پردازش روش انجام بدید، آیت گاو رو در نظرتون داشته باشید که هضم 2 نوبته داره و مجدد اطلاعات رو نشخوار کنید. این 6 مرحله براتون جا بیفته. اگر تو این 6 مرحله موفق بشید، تقریباً در تمام مدل هایی که میخواهید آنالیزش بکنید شما رو توانمند میکنه. عینکی رو به شما میده که بلا فاصله میتونید دمونتاژ کنید مباحث مختلف، سازمان های مختلف رو و اونها رو آنالیزشون کنید. امیدوارم این مطالب به عنوان تلاشی برای زکات علمی، مطالبی که خودش بهم داده، ازم قبول کنه و در قیامت من و شما رو جزو دسته شاکرین و صالحان خودش قرار بده. انشاءالله شما هم از این مطالب استفاده کرده باشید و در راهی که خدا میخواهد استفاده بکنید و از همه مهمتر این که این امانت رو به دست کسانی که خدا سر راهتون قرار میده به دست اونها بسپارید تا این چرخه مفاهیم شکل بگیره. ما این وسط سیم هستیم، انتقال دهنده معرفت هستیم. تنها وقتی ارزش پیدا میکنیم که اون رزقی که خداوند به ما داده قادر باشیم اون رو به دیگران و اون کسی که اهلش هستش بتونیم منتقلش کنیم و این امانت رو به اهلش بسپاریم. در امان خدا.